Hey there again you guys, how are you doing today? I hope you're all doing fantastic and better than ever. سلام رفقا، خوش اومدید به ویدیوی دیگه. امروز قراره دوباره یه ویدیوی با آموزش با ویدیوی کوتاه داشته باشیم. یه ویدیویی که داستان کوتاهی رو بیان میکنه در یه دقیقه و 30 ثانیه که هم خیلی باحال موضوعش، هم لغات و عبارات باحالی توش داریم برای تقویت وکب و حتی لیسنینگ میتونه موثر باشه این سبک. این ویدیوها همراه با زیرنویسه. یک سری ویدیوها هم هستن که تقویت لیسنینگ ان که بدون زیرنویسن. امروز قرار بریم یک داستان کوتاهی رو با هم بشنویم، جمله به جمله با هم ترجمه کنیم و عبارات باحالی یاد بگیریم. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو لطفا یادتون نره که کانال سابسکرایب کنید، زنگ نوتیفیکیشن رو بزنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. و برای هماهنگی برای کلاس خصوصی آنلاین هم میتونید با جیمیل زیر یا کانال تلگرام زیر هماهنگ بشید. Let's go. Alright, now let's start watching the clip. It's a short story. It's an animated story. یه کارتون انیمیشنه و یه داستان انیمیشنیه و ببینیم چی به چیه. A story by سوزوکی روشی. یه داستان با از سوزوکی روشی. by Suzuki Roshi. Alright, let's hear it. Once upon a time, a professor went... Once upon a time. خیلی خوشگله. Once upon a time همون چیه؟ روزگاری که ما میگیم. روزگاری. A professor went to a zen master. میگه یک پروفسور رفت به یک استاد زن. حالا زن چیه؟ من یه سرچ کردم، خودم هم نمیدونستم. یه مدرسه‌ای توی ژاپن که تاکید دارن روی مدیتیشن و اینکه آدم مثلا میتونه با مدیتیت کردن ذهنش رو آروم کنه. به این تکنیک میگن زن. I would like to learn how to zen. مثلا هم میتونه فعل باشه، هم میتونه صفت باشه که تو انگلیسی هم استفاده میشه. کسی که خیلی calm و پیسفوله. He's so zen about this. He's so passionate and zen. پس هم صفت هم اسمه و از فرهنگ در واقع ژاپنی اومده توی انگلیسی که یک آدابیه که آداب مدیتیشنه. میگه روزگاری یک پروفسوری رفت پیش یک استاد زن. to a Zen master. He asked him to explain the meaning of Zen. میگه ازش خواست که توضیح بده معنی زن رو. The meaning of Zen. زن چیه؟ من خودم کشتم توضیح دادم که to explain how he asked him to explain the meaning of Zen. ازش خواست که معنی زن رو بگه. The master quietly poured a cup of tea. میگه که استاد به صورت خیلی آرومی quietly اینجا قیده. quietly poured a cup of tea. یک فنجون چای ریخت. pour میشه ریختن بچه‌ها. To pour, could you please pour me a glass of water. میشه یه لیوان آب بر من بریزید. اوکی؟ هم به این معنی هم هست. مثلا میگن it was pouring rain. وقتی بارون شدید داره میاد میگن بارون همجوری داشت میریخت رو سرمون، میگن it was pouring rain. اونجا هم کاربرد داره. ولی توی قهوه ریختن این ریختن، عمل ریختن رو میگن to pour something. پور میشه فقیر و بدبخت، pour میشه ریختن. The master quietly poured a cup of tea. خیلی آروم یه فنجون چای ریخت. of tea. The cup was full, but he continued to pour. مستر ردیه. میگه که فنجونه پر بود. The cup was full, but he continued to pour. میگه فنجون پر بود ولی همجون میریخت. یعنی پر بود داشت میریخت. حالا چه درسی میخواد بده جلوتر میفهم. The professor could not stand this any longer. میگه همجور ادامه داد ریختن. The professor could not stand this any longer. To stand something یعنی چیزی رو تحمل کردن. I can't stand you anymore. دیگه نمیتونم تحملت کنم. و اگه بعدش فعل بیاد باید به صورت مصدری بیاد، یعنی ing. I can't stand you talking about your ex-girlfriend all the time. نمیتونم تحمل کنم اینقدر راجع به دوست دختر قبلی صحبت میکنی. I can't stand living here. نمیتونم زندگی کردن اینجا رو دیگه باش بسازم، تحمل کنم. پس اگه فعل بیاد ing، یا میتونه شخص بیاد یا چیزی بیاد اشاره به یک موضوعی بکنه. I can't stand this. I can't stand you. اینجا داره میگه the professor could not stand this any longer. دیگه نمیتونست این قضیه رو بیشتر از این تحمل کنه. So he questioned the master impatiently. برای همین
ببینید اینجا question به عنوان فعل استفاده شده. ما همیشه میگیم can I ask you a question، ولی وقتی میگیم I question someone یعنی کسی رو سوال و جواب کردن. معمولا وقتی یه کار عجیبی انجام میده شروع میکنه کسی رو سوال کردن یا بازخواست کردن. He started questioning me. یه ذره معنیش از اون قالب فقط سوال پرسیدن میاد بیرون، انگار که بخوای یه چیزی رو از کسی بکشی بیرون. Alright? So he questioned the master impatiently. شروع کرد به سوال کردن از استاد impatiently. Patient میشه صبور. impatient میشه کسی که عجوله و صبور نیست. impatiently هم که قیده، خیلی عجولانه، بی صبرانه. به به چیکار دارم میکنم. Why do you keep pouring when the cup is full? Why do you keep pouring when the cup is full? Are you idiot or something? میگه که چرا هی میریزی وقتی که میبینی فنجون پره. Why do you keep pouring when the cup is full? To keep doing something یعنی کاری ادامه دادن. Keep going. Keep listening. Keep pouring. Keep watching. I want to point out to you, the master said. I want to point out to you, the master said. میگه ما توی انگلیسی توی کتاب هامون معمولا مثلا میگیم که رستم گفت، مثلا استاد گفت، بعد جمله رو میاریم. معمولا اینو برعکسش انجام میدن، یعنی اونو میبرن آخر. یعنی I want to point out to you همیشه میذارنش داخل این دو نقطه اسمش نمیدونم چیه. I want to point out to you the master said. میگه مستر گفتش که ما باید از اینجا شروع کنیم ترجمه کردن. میخوام یک چیزی رو بهت اشاره کنم، میخوام یک چیزی رو بهت بفهمونم. point out رو بریم بررسی کنیم باحاله. To point out یک phrasal verb. To make a person notice someone or something. Sometimes by holding up one of your fingers towards him or her. میگه که یک نفر رو مجبور کنی که متوجه یک شخصی یا یک چیزی بشه. معمولا هم با اشاره کردن یکی از انگشتا. هم میتونه اشاره کردن باشه یعنی معنای فیزیکیش باشه، هم میتونه اشاره کردن به یک موضوع باشه معنی معنوی داشته باشه. جفتشو مثال داریم. For example, if you see her, please point her out to me. میگه اگه اونو دیدی لطفاً بهم اشارهش کن. Please point her out to me. If you see her, please point her out to me. یعنی بهم بگو کدومه. خب مثال بعدی I'd made one or two mistakes that she pointed out to me. میگه من یکی دو تا خطا کردم، اشتباه کردم و اون به من اشاره کرد. این اشتباهت بود. پس اینجا اشاره نکرده، بهش گوشزد کرده. حالا تو ویدیو داره میگه که I want to point out to you the master said. میخوام یک چیزی رو بهت اشاره کنم یا بهت بفهمونم. That you are similarly attempting to understand Zen while your mind is full. That you are similarly attempting to understand Zen while your mind is full. میگه که داری تلاش میکنی. attempting یعنی تلاش کنی یه کاری انجام بدی. مثلا تلاش وقتی شروع میکنی یا قصد یه کاری رو میکنی I'm attempting to do something. حالا بریم attempt رو داشته باشیم، بریم جمله رو کامل کنیم. مثال هم ازش داشته باشیم. To attempt means to try to do something, especially something difficult. اینکه تلاش کنی یه کاری انجام بدی، علاوه خصوص کار سخت. For example, he attempted to escape through a window. میگه او تلاش کرد که فرار کنه از طریق پنجره. از توی پنجره سعی کرد که فرار کنه. He attempted to escape through a window. Another example, he attempted a joke, but no one laughed. اینجوری هم استفاده میکنم. میگن اون he attempted a joke، سعی کرد یه جوک بگه، قصدش یه جوک بگه و هیچ کس نخندید. Another example, there is no point in even attempting an explanation. He'll never listen. میگه there's no point، هیچ فایده ای نداره که حتی بخوای تلاش کنی که توضیح بدی، تلاشی برای یک توضیح داشته باشی، اون هیچ وقت گوش نخواهد داد. برای همین اینجا داره میگه که You are similarly attempting to understand Zen while your mind is full. میگه داری سعی میکنی که زن رو بفهمی وقتی که مغزت پره. When your mind is full. Alright? اون فنجونه در واقع به ذهن داشت اشاره میکرد. First, empty your mind of preconceptions. First, empty your mind of preconceptions. میگه اول از همه empty اینجا فعله و داره فعل امری میگه. Empty your mind. ذهنت رو خالی کن از هر گونه preconceptions به چه معنیه؟ بریم بررسی کنیم. Preconceptions or preconception مفردش an idea or opinion formed before enough information is available to form it correctly.
میگه یک ایده یا یک نظری که شکل گرفته قبل از اینکه شما اطلاعات کافی رو برای شکل دادنش داشته باشی، اطلاعات درست رو برای شکل دادن کاملش داشته باشی، یا درستش پیش فرض‌های غلط، حتی اون باورهای تعصبی غلطی که از قبل تو ذهن ما مونده، باورهایی که از قبل نهادینه شده، پیش فرض‌ها، ایده هایی که از قبل تو ذهنت رو بهش میگن preconception. For example, try to go into the meeting without too many preconceptions about what the other group wants. میگه سعی کن بری توی جلسه بدون اینکه خیلی پیش فکری از قبل داشته باشی یا پیش زمینه میشه گفت دیگه، حالا قبل از اینکه فکر اولیه‌ای نسبت به با ذهن باز سعی کن رو خودش داره میکشه about what the other group wants، در رابطه با اینکه بقیه گروه ها چی میخوان. Okay? Another example, I think people have negative preconceptions about women's football. میگه به نظر من مردم یک باور نهادینه غلط و منفی دارن، یک پیش فکر غلطی دارن از فوتبال زنان. Alright? برای همین اینجا داره میگه که first empty your mind of preconceptions. ذهن تو از هر گونه ایده‌های قبلی خالی کن. Before you attempt to understand قبل از اینکه قصد کنی که بخوای ذهن رو بفهمی. Zen. If your mind is empty, it is always ready for anything. It is open to everything. If your mind is empty, اگه ذهنت خالی باشه, it is always ready for anything. همیشه آماده است برای هر چیزی. It is open to everything. درش به روی همه چی بازه. پذیرای همه چیزه در واقع. It is open to everything رو میتونیم بگیم پذیرای همه چیزه. قشنگترش اینه بجنیم که بگیم بازه، شاید بازه قشنگ نباشه. It is open to everything یعنی که پذیرای همه چیزه. It is ready for anything. It is open to everything. In the beginner's mind, there are many possibilities. In the beginner's mind, there are many possibilities. میگه توی ذهن یک آدم مبتدی، beginner میشه مبتدی. میگه توی ذهن آدم مبتدی there are many possibilities. یا عالمه احتمالات وجود داره. شک و شبهه، احتمالات وجود داره. There are many possibilities. In the expert's mind, there are few. In the expert's mind میگه کسی که متخصصه، تو ذهن یک متخصص there are few. کمتره. احتمالات کمتره. You see in life, in your life. میبینی تو زندگی تو. Or life. We all are full of preconceptions. We all are full of preconceptions all the time. یه هممون پریم از این فکرهایی که هیچ پایه و اساسی نداره. پیش فرض هایی که درست نیست. All the time. We are constantly judging. میگه دائما داریم قضاوت میکنیم. Constantly یعنی چیزی که دائما اتفاق بیفته. She's constantly talking about her boyfriend. هی داره راجع به دوست پسرش صحبت میکنه. He's constantly talking about the past. هی داره راجع به گذشته صحبت میکنه. بعد constantly فعلی که میاد باید ing دار باشه. We are constantly judging. دائما داریم قضاوت میکنیم. And trying to relate things, actions, disasters to one another. And trying to relate و داریم سعی میکنیم که ارتباط بدیم چیزها رو، اکشن ها رو، اتفاقات رو disasters to one another. disaster اینجا اشتباه نوشته با آیه. disaster نیست disasters to one another و فجایع رو به هم دیگه ربط بدیم. حالا بریم disaster به چه معنیه. disaster an event that results in great harm, damage or death or serious difficulty. میگه رخدادی که نتیجه بده یک آسیب خیلی بزرگ، یک دمیج خیلی بزرگ، حتی مرگ یا یک serious difficulty، یک مشکل خیلی جدی. disaster میشه فاجعه، معادل فارسیش میشه فاجعه. For example, it would be a disaster for me if I lost my job. میگه یک فاجعه خواهد بود اگه من کارم رو از دست بدم. It would be a disaster یک جمله if conditional شرطیه. میگه it would be، ما تو فرانس خیلی کار کردیم. It would be a disaster for me برای من یک فاجعه خواهد بود if I lost my job اگه کارم از دست بدم، نه اینکه اگه کارم از دست دادم. اگه کارم از دست بدم یک فاجعه است برای من. The evening was a complete disaster. میگه ایونینگمون عصرمون یک فاجعه به تمام معنا بود. یه اتفاقی افتاد، مهمونی به هم خورد و گند زده شد، همه چیز. It was a complete disaster. Alright? So, I'm trying to relate things, actions, disaster to one another. و سعی میکنیم که ربط بدیم چیزها، اکشن هامون رو، رفتارهامون رو و فجایع رو به هم دیگه. But this is wrong. Our mind
میگه این اشتباهه. Our mind must be empty. ذهن ما باید خالی باشه. Must be empty. We should not have any preconceptions. We should not have any preconceptions. نباید هیچ پیش فرض فکری روی قضیه، نباید تعصبی با چیزی کار کنیم یا برخورد کنیم. خلاصش اینه. And we should take every event, every word, every feeling. و ما باید بگیریم یا بپذیریم در واقع هر رخدادی رو، هر کلمه‌ای رو یا هر احساسی رو، یا هر حرفی رو. اینجا every word میتونه هر حرف باشه. هر حرفی رو، هر احساسی رو. Event, every word, every feeling as what it is. As what it is. میگه ما باید بپذیریم هر چیزی رو، هر کلامی رو، هر رخدادی رو همون جوری که هست. As what it is. همون جوری که هست باید بپذیریمش و قضاوتی پیش‌فرض نداشته باشیم. Keep an empty mind and your heart will be always full. Beautiful. Keep an empty mind and your heart will be always full. Keep an empty mind and your heart. چرا heart رو من اینجوری میگم؟ Keep an empty mind and your heart. Beautiful. Keep an empty mind and your heart will be always full. میگه که یک ذهن خالی نگهدار. Keep an empty mind. Keep an empty mind. یک ذهن رو خالی نگهدار. در واقع ذهنت رو خالی نگهدار. And your heart will be always full. و همیشه قلبت پر خواهد بود. Thank you for watching guys. مرسی که تماشا کردید. به پایان این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که این سبک رو دوست داشته باشید. لغت داریم، درس زندگی میگیریم. مثلا دیگه چی میخوای؟ درس زندگی، درس انگلیسی، فارسی هم که داریم یاد میگیریم. من کسی فارسیش ضعیفه. Thank you for watching. اگه ویدیو دوست داشتید همین ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشن رو بزنید و این ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید. و برای هماهنگی برای کلاس خصوصی آنلاین هم میتونید با جیمیل زیر یا کانال تلگرامی زیر هماهنگ بشید. تا ویدیوی بعدی